دوستای گلم سلام، وقتتون بخیر. امیدوارم حالتون خوب باشه. بچه من دارم برای مشتریم شومیز برش میزنم. بعد یه نکته بود اینجا که خواستم به شما هم بگم، شاید براتون مفید باشه. ببینید، اکثرا اگر دقت کرده باشید خیاطا وقتی میخوان یه لباسی رو برش بزنن، دو طرف پارچه ترکی به ترکی دو طرف ترکی رو هم میذارن، دلا میکنن پارچه رو. بعد قسمتی که دلای بسته است قسمت جلوی لباس رو برش میزنن و قسمتی که دلای بازه قسمت پشت لباس رو برش میزنن. ولی من چون خودم دوست ندارم لباسم قسمت پشت درز داشته باشه، قسمت پشت لباسم درز وسط رو خوشم نمیاد، نمیپسندم. پس به خاطر همین لباس‌ها یا شمیزها یا تونیک هامو یا لباسایی که جلو بسته هستن رو، مگر اینکه زیپ نیاز داشته باشن، اگر زیپ نیاز داشته باشن که بخوام از پشت براشون بذارم روی دلای باز، اگر زیپ نیاز نداشته باشن روی دلای بسته. پس دو طرف پارچه رو به یه اندازه، یعنی از این قسمت تا این قسمت و از اینجا تا اینجا رو به یک اندازه 1 سانتا میزنم، دو طرف رو دلای بسته. بعد قسمت پشت و جلوی لباس رو میذارم، الگوهامو میچینم، یعنی اندازه میذارم، برش میزنم. بعد برای قسمت آستین دلا میکنم لباس پارچم رو و قسمت آستین رو، ببینید الگوی آستینم رو هم به این شکل، اگر رو همین اندازه، اگر یعنی از اینجا تا اینجا کافی بود برای عرض آستین که هیچ، اگر نه بعد از این قسمت بالا رو برش دادم میارم پارچم رو دلا میکنم و آستین رو برش میزنم. امیدوارم که این نکته به دردتون بخوره، مفید باشه.